امشب در 24 خبر فوری مرگ مشکوک سرهنگ علی اسماعیل زاده، یکی از همکاران حسن صیاد خدایی. منابع ایران اینترنشنال گفتند سپاه پاسداران به او مظنون شده بود. اسرائیل در حیات خلوت جمهوری اسلامی از بازجویی همکاری سپاه قدس در تهران تا قتل معاون وزیر دفاع و ممانعت از اطلاع رسانی مستقل در آبادان. قرارگاه خاتم مانع ورود به محوطه متروپول میشه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. برنامه رو با خبری فوری و اختصاصی شروع می‌کنیم. بر اساس اطلاعات رسیده از منابع ایران اینترنشنال، در داخل ایران یکی دیگر از فرماندهان نیروی قدس سپاه پاسداران روز دوشنبه 9 خرداد در کرج به طرزی مشکوک درگذشته. به گفته منابع ایران اینترنشنال، سرهنگ علی اسماعیل زاده از فرماندهان واحد 840 نیروی قدس سپاه پاسداران و از همکاران نزدیک سرهنگ حسن صیاد خدایی بعد از افتادن از بام خانش در منطقه جهان نمای کرج جان باخته. منابع ایران اینترنشنال میگن سرهنگ علی اسماعیل زاده بعد از سقوط از بام خونش به بیمارستان شهید مدنی کرج منتقل شده و پزشکان بعد از معاینه برای او گواهی فوت صادر کردند. بر اساس این خبر اختصاصی، مقام‌های سپاه در گفتگو با خانواده آقای اسماعیل زاده علت فوتش رو خودکشی اعلام کردند. امشب مفصل به این خبر می‌پردازیم به کمک همکارانم اینجا در واشنگتن و همینطور تحلیلگران مختلف. اول از همه بریم سراغ همکارم اردوان روزبه از استودیوی دیگر ما در واشنگتن. اردوان، چه چیزای بیشتری می‌دونیم؟ ما میدونیم که فرماندهان سپاه نامه‌ای به خانواده این سرهنگ دادن، یعنی خانواده علی اسماعیل زاده دادن که ظاهراً شکلی مثل وصیت‌نامه داشته و اعلام کرده در اون که به دلیل تعلمات روحی خودکشی کرده. سپاه اعلام میکنه که این فرد به خاطر جدا شدن از همسرش و مشکلات و تعلمات روحی که از این باب داشته در فشار بوده و در نهایت دست به خودکشی زده. فردا این اتفاق درست داره بعد از 8 روز از کشته شدن حسن صیاد خدایی میفته که توسط 2 موتور سوار کشته شد، مورد حمله قرار گرفت و الان این فرد 8 روز بعد از اون به سپاه داره اعلام میکنه که خودکشی کرده و از بین رفته. منابع ما در ایران اینترنشنال مطلع هستند که سپاه بعد از اتفاقی که برای حسن صیاد خدایی افتاده نگران عوامل نفوذی و نشت‌هایی بودن که در سپاه قدس و مخصوصا در واحد 840 اتفاق افتاده و در نهایت با سرنخ‌هایی که پیدا کردن به این فرد رسیدن، یعنی به کسی که امروز ما داریم راجبش صحبت می‌کنیم و در نهایت به خاطر شکی که داشتن و ظنی که برای نفوذ داشتن این فرد رو در واقع حذفش کردن به لحاظ فیزیکی و به این طریق اعلام کردن که خانواده‌اش مطلع باشن یا در واقع به نوعی اینجوری اطلاع رسانی کردن که این فرد به خاطر تعلمات روحی، جدایی از همسرش و مشکلاتی از این دست خودکشی کرده و نامه‌ای هم باقی گذاشته. نکته جالبی اینه که این اتفاق کاملا در سکوت خبری داره میره جلو و منابع داخل ایران اصلا در ارتباط با مسئله انتشاریش خبری انجام ندادن. ممنونم از تو اردوان روزبه. با ما بمون، در ادامه برنامه شاید به تو برگردیم چون این خبری هستش که همین دقایق پیش به دست ما رسید. همونطور که بهتون گفتم بر اساس اطلاعات رسیده از منابع ایران اینترنشنال، در داخل ایران یکی دیگر از فرماندهان نیروی قدس سپاه پاسداران روز دوشنبه در خانه‌اش در کرج از بام خانه افتاده و کشته شده به شکلی مشکوک. این اطلاعاتی هستش که به دست ما رسیده. اسم او علی اسماعیل زاده است و از فرماندهان بخش قدس سپاه پاسداران بوده. ممنونم از تو. در ادامه برنامه شاید به تو برگردیم، اما فعلا ماجرای رقابت‌های امنیتی اسرائیل و جمهوری اسلامی پایانی نداره و هر روز داستانی جدید منتشر میشه. آخرین مورد همین چند روز در یک منطقه نظامی نزدیک تهران اتفاق افتاد. حادثه مشکوکی در منطقه پارچین که یک کشته هم داشت. منابع غربی حدس میزنن که این حادثه در اثر حمله پهپادی بوده باشه. 1 خرداد حسن صیاد خدایی از اعضای بلندپایه سپاه قدس در تهران طی حمله مسلحانه کشته شد. بر اساس اطلاعاتی که اولین بار ایران اینترنشنال منتشر کرد، صیاد خدایی از اعضای واحد 840 نیروی قدس سپاه پاسداران بود که مسئولیت انتخاب، ارتباطگیری و استخدام شهروندان غیرنظامی برای ضربه زدن به اسرائیلی‌ها در نقاط مختلف جهان رو داشت. شبکه 13 تلویزیون اسرائیل هم گفته که عضو کشته شده سپاه همون کسیه که منصور رسولی رو برای ترور کنسول اسرائیل در استانبول فرستاده بود. چند هفته قبلش رسانه‌های اسرائیلی خبر دادن که ماموران امنیتی این کشور از فردی به نام منصور رسولی در ایران بازجویی کردند. اتهام او تلاش برای انجام 3 ترور در ترکیه، آلمان و فرانسه بود.
فراموش نکنیم که حمله مسلحانه به صیاد خدایی اولین اقدام از این دست نبوده. محسن فخریزاده، یکی دیگر از فرماندهان بلندپایه سپاه پاسداران و معاون وقت وزیر دفاع جمهوری اسلامی، هم در آذر سال 1399 در یک حمله مسلحانه و در اطراف تهران کشته شد. اواخر آبان همون سال ابو محمد المصری، یکی از اعضای بلندپایه القاعده، در تهران کشته شده بود. پیش از اون هم برخی افراد مرتبط با پرونده هسته ایران به شکل‌های مختلف کشته شدند. مسئولان جمهوری اسلامی همواره اسرائیل رو مسئول این حوادث دونستند. همکارم مراد ویسی و مهمان دیگر ما مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار از بن آلمان، به ما پیوستن. با مراد شروع می‌کنم. مراد، چه سناریوهای مختلفی رو میشه متصور شد برای دلیل مرگ آقای علی اسماعیل زاده؟ قبل از هر چیز به نظر میاد سرویس‌های اطلاعاتی جمهوری اسلامی گوشه رینگ گیر کردن و حریف اونها رو گرفته زیر باران مشت پشت سر هم. اون از صیاد خدایی کشته شد، بعد حمله به پارچین با ریزپرنده‌ها و حالا یه سرهنگ دیگه. اگر جاسوس بوده باشه، دو فرض هست، یا جاسوس بوده یا نبوده. اگر فرض گفته بشه که جاسوس بوده، نشون دهنده سطح بالای نفوذپذیری سرویس اطلاعاتی جمهوری اسلامی، نیروی قدس و اطلاعات سپاه و حفاظت اطلاعات سپاه که هیچ کدوم از این لایه‌ها نمیتونن از نیروهایی مثل صیاد خدایی حفاظت بکنن. اگر جاسوس بوده، معنیش این میشه که این همه که میگفتن نیروهای سپاه، نیروهای هم با ایمان و عقیده کار میکنن، پس برای چی جاسوسی کرده؟ یا به خاطر رانت و منافع اقتصادی بوده، یا نه اصلا ممکنه بگیم که جاسوس نبوده، یک کسی بوده مخالف جمهوری اسلامی بوده، یا مخالف، نه پایین‌تر، مخالف این رفتارها در درون نیروی قدس بوده. خب اینم باز مسئله است. در درون سپاه، در رده سرهنگ، یک کسایی دارن ظهور میکنن که مخالف این شیوه ها از طرف نیروی قدس یا سپاه، و در نهایت سپاه مجبور میشه اونها رو حذف فیزیکی کنه. چه کشتن صیاد خدایی که ناشی از نشت اطلاعاتی بوده، یک فاجعه اطلاعاتی برای جمهوری اسلامی، یه مقامی در اون رده، و اینی که حالا تلاش شده، اگر جاسوس بوده، تلاش شده که حذف کنه و ما میدونیم که حذف فیزیکی صورت گرفته در این مورد. باز هم این نشون میده که جمهوری اسلامی به حذف فیزیکی نیروهای خودش روی آورده و این نشون میده که در درون این نیرو اعتماد که مبنای کاره دچار فروپاشی شده. آقای مهدی مهدوی آزاد پشت سر ما میبینید. آقای مهدوی آزاد، به نظر شما همینطور هستش؟ یک بی‌اعتمادی در داخل سیستم امنیتی ایران به وجود اومده؟ دسامبر 2020، یعنی بعد یک مدتی بعد از اون ماجرای ربودن اسناد هسته‌ای ایران از شورآباد، رادیو پیام اسرائیل گزارش منتشر کرد که شما در یه سری از رسانه‌های در واقع نیمه رسمی نزدیک به دولت‌های منطقه میتونید ببینید. توی اون گزارش ادعا شده بود که بیت علی خامنه‌ای، در رأسش مجتبی خامنه‌ای، به دستگاه اطلاعاتی ایران، مشخصا اطلاعات سپاه پاسداران، وزارت اطلاعات، بخش‌های حفاظت اطلاعات و غیره دستور داده که تمامی مقامات امنیتی ایران مورد بازبینی مجدد قرار بگیرن تا حکومت مطمئن بشه که نیروهایی که الان در رأس امور امنیتی هستن وفادارن به نظام، توش جاسوس نیست. توی اون گزارش همچین ادعا شده بود که تصمیم به ساختار امنیتی ایران این هست که بخش‌های بزرگی از مقامات ارشد و با نفوذ امنیتی ایران با دستگاه پلیگراف، دروغسنج در واقع آزمایش بشن. این گزارش چقدر درست هست یا درست نیست ما با قاطعیت نمیتونیم بگیم، منتها نشانه‌هایی که ما الان می‌بینیم همین هست. ببینید دستگاه اطلاعاتی ایران به صورت کلاسیک عادت داشته در این جور موارد سناریو سازی کنه. یعنی هرگاه شما این موارد می‌بینید، آخرین بار ترورهای دانشمندان اتمی، داستان کلوب ترور که یادتون هست، داستان مازیار و غیره، همیشه دستگاه اطلاعاتی ایران یه تعداد آدم بیگناه رو می‌گرفت، اینها رو می‌برد شکنجه می‌کرد، شلاق می‌زد، وادارشون میکرد اعتراف کنن که مثلا ما رفتیم در حیفا آموزش دیدیم، آدمای بیگناه، و بعد اینا رو در تلویزیون میومد پخش میکرد، میگفت اینا بودن ترور کردن. یعنی یک سناریو همیشه دستگاه اطلاعاتی ایران تحویل هواداران خودش میداد. آخرین بارش هم همون داستان کلوب ترور هست که بعداً همه اینا رو آزاد کرد و آمدن بیرون و مصاحبه کردن و گفتن چه گذشته. شما الان در چند سال اخیر میبینید دستگاه اطلاعاتی ایران دیگه همچین سناریویی نساخته. نخنما شده. ادعاهایی کردن که با یک گروه دریافت کردیم، اما نتونسته دستگاه اطلاعاتی ایران یک سناریو بزرگ بسازه. همین نشانه است از شکاف در بین دستگاه اطلاعاتی ایران. به نظر من بسیار سردرگم، ضربات اطلاعاتی که خوردن از اسرائیل واقعا تکان دهنده است. شاید بگیم که بعد در گینس ثبت بشه. منطقاً مثلا با ادعایی که رهبری حکومت ایران داره، منطقاً الان در بین خودشون دوباره جاسوس میگردن، منطقاً همه به هم بدبینن و من اصلاً بعید نمیدونم این ساختار اطلاعاتی مثلا با اون سابقه ترور که داره، با اون سابقه قدیمی که ما میشناسیم، الان دست به حذف زده باشه و به هر کسی که حتی شک بکنه او رو بکشتش.
آقای مراد ویسی، گمان میکنم یکی از پیچیدگی‌ها برای سرویس‌های اطلاعاتی ایران خود ضربه نیست. ضربه رو که خوردن، ولی اینکه نمیدونن از کجا خوردن هم پیچیدگیشو براشون بیشتر میکنه. دقیقاً. و اینی که تعداد ضربات موقعی که زیاد میشه طریف گیج میشه، مثل بوکسوری که پشت سرم داره مشت میخوره. ببینید افراد زیادی با ارزش بالا ترور شدن در این سال‌ها، مثل محسن فخریزاده، قاسم سلیمانی یا صیاد خدایی. تأسیسات مهمی هدف قرار گرفتن. 2 بار نطنز منفجر شده. الان اصلا بهش به طنز میگن کاروانسرای هسته‌ای نطنز. هر کسی میتونه بره بیاد منفجرش بکنه. پارچین هدف قرار گرفته. چیزهایی رو که ادعاش میکردن پوشالی از آب در اومد. سرویس اطلاعاتی اشراف اطلاعاتیش با این ترورها پوشالی از آب در اومد. حفاظت‌ها پوشالی از آب در اومد. سریال گاندوی 2 رو ساختن که بگن سپاه فقط فاسد نمیشه، فسادها یکی یکی میزنه بیرون و نیروهاشون به ادعای خودشون یکی یکی ناامن از آب در میان. شبکه یک پارچه پدافند و سالها تبلیغش میکردن. الان ریز پرنده ها ازش رد میشن، انواع و اقسام شکاف ها داره. از اون طرف ما موقعی که همه اینا رو میبینیم، سازمان پدافند غیر عاملشون رو، همین امروز شهرداری تهران هک شده و همه اینا پروپاگاندا بود. سازمان پدافند غیر عامل 10 سال خرجش کردن، گفتن همه کار میکنیم، داره پوشالی از آب در میاد. شبکه یک پارچه سوراخ‌های گنده داره، اشراف اطلاعاتی سوراخ‌های گنده داره. به نظر می اومد که این ضرباتی که بهشون وارد شده هم گیجن، همینی که واقعا در عمل معلوم شد اون تواناییایی که میگفتن در مقابل سرویس‌های اطلاعاتی رقیب معلوم شده رجزخوانی بوده. تمام اون مواردی که در تایلند، در قبرس، در ترکیه رفتن ترور بکنن از اسرائیل یا بازرگانان اسرائیلی، اهداف درجه تنگ در خارج از اسرائیل ناکام در اومده. متقابلا اسرائیل هر هدفی رو با ارزش بالا، چه فرد مهم بوده چه تأسیسات مهم بوده، به راحتی رفته و کار رو انجام داده و ضربه رو زده. به نظر می اومد همه چیز رجزخوانی و پوشالی بود. من یه مقاله البته راجع به همین آقای سلامی هم نوشتم، سردار رجزخان، که نماد این نمونه است. آقای مهدوی آزاد، این طبیعتاً بعد یک فشار عصبی بسیار زیاد هم روی دستگاه امنیتی سپاه بیاره. اینطور نیست وقتی همکارانشون میبینن که یکی از همکارای ما رو در تهران و کرج کشتن، یکی دیگر رو در خانه خودش از پشت بام افتاده، به نظر میاد که خود سرویس‌های اطلاعاتی ایران کارش رو تموم کردن. یعنی یک همچین شرایطی رو وقتی میبینن طبیعتاً فشار عصبی زیادی هم میاد به سیستم. تازه به این چیزایی که شما گفتید چیزای دیگه‌ای هست که باید اضافه کرد و خیلی مهمتر، شاید حتی بسیار مهمه. از جمله اینکه مثلا یه سرویس اطلاعاتی خارجی میره در ایران، در شهر از یک عامل، نمیدونم اپراتور، مجری، کارگزار سپاه قدس ایران که قرار بود یه عمل ترور در خارج از کشور انجام بده بازجویی میکنه و بعد رهاش میکنه، نوارشو با خودش میاره بیرون، یا همون رو بودن اسناد ایران. ببینید چیزی که آقای ویسی گفتن نکته بسیار کلیدی است. تقریبا در 10 سال اخیر، یعنی از سال 1391 تا الان، هیچ عملیات بزرگی رو دستگاه اطلاعاتی ایران، چه سپاه قدس چه وزارت اطلاعات، علیه منابع اسرائیلی نتونستن انجام بدن. یه زمانی بود در حد مثلا انفجار آمیات و آرژانتین چنین عملیات‌های عظیمی انجام میدادن. تمام عملیات‌هایی که داشتن، از شما از دهلی نو بگیرید 2 بار خواستن عملیات انجام بدن، بیاد کشورهای آسیای میانه، گرجستان، آذربایجان، تمام اینا تقریبا یا در نطفه خفه شده، یا از قبل لو رفته، تحت پوشش بوده، یا ناکام مونده. نمیگم هیچ کاری نمیتونن بکنن، به هر حال ترور خیلی ساده تر از حفاظت اطلاعات میشه، به هر حال شاید بتونن کاری انجام بدن. میخوام بگم که کاملا خودشون میدونن رفتن زیر ضربه. حالا اینجا ممکن است شما بگید که مثلا آقای ویسی منتقد جمهوری اسلامی است، شاید مثلا بخشی از قدرت ایران رو نمیبینه. من شما رو به یاد حرفای وزیر اسبق اطلاعات ایران میندازم، آقای یونسی. آقای یونسی وزیر به هر حال چندین ساله اطلاعات بوده، قبلش هم در واقع وزارت اطلاعات مسئولیت داشت از طرف دستگاه قضایی، مدت سازمان قضایی نیروی مسلح بوده، بسیار مطلع. ایشون همین سخنرانی چند وقت پیش اینجوری گفت به صراحت، گفت نفوذ موساد به حدی است که همه مقامات جمهوری اسلامی باید نگران جانشان باشن. این عین جمله آقای یونسی است. ببینید او خوب میفهمه چی میگه. موقعی که میگه همه مقامات جمهوری اسلامی، یعنی رهبر جمهوری اسلامی هم اگر موساد بخواد میتونه بزنه، یعنی رئیس جمهور هم میتونه بزنه. حالا اینجا این نکته مهم نیست، شاید وقت بشه راجع بهش صحبت کنیم پس چرا اونها رو نمیزنه، این یه بحثه. اما مسئله کلیدتر همینه. به نظر میرسه شما مجموعاً اگر نگاه بکنید، به نظر میرسه ستون فقرات ساختار امنیتی ایران به شدت دچار چندپارچگی و سرگیجه شده. در حوزه امنیت داخلی که توافق دارن هنوز شما میبینید خلالی نیست، یعنی در سرکوب اعتراضات، در گرفتن 4 تا روزنامه‌نگار منتقد، در باتوم زدن مردم، در شلیک به مردم، شما میبینید ساختار داره همچنان کار خودش رو میکنه.
منتها در ساختار خارجی، در سرویس خارجی، اگر عملیات‌های نظامی رو بگذارید کنار، تقریبا تمام اوضاع اطلاعاتی می شکست خورده. بگذاریم از اینکه در حمله به عین الاسد، در حمله به اربیل معلوم شد که حتی اون بخش اطلاعاتیش هم اشتباه کرده، یعنی خونه یک بازرگان رو به عنوان مقر موساد تشخیص داده. مهدی مهدوی آزاد، ممنونم از شما به خاطر توضیحات مفصلی که دادید. اگر همین الان به ما پیوستید، خبر فوری هستش که دقایق پیش منتشر کردیم بر اساس یک خبر اختصاصی که به دست ایران اینترنشنال رسیده. یکی دیگر از فرماندهان نیروی قدس سپاه پاسداران به اسم علی اسماعیل زاده، سرهنگ علی اسماعیل زاده، به شکلی مشکوک در خانه خودش در حوالی کرج کشته شده. او گفته شده که از فرماندهان واحد 840 نیروهای قدس سپاه پاسداران هستش که بعد از افتادن از پشت بام خانه‌اش، یا کسی خودش داده یا خودش پریده، گفته شده که خودکشی بوده، به بیمارستان دیگری منتقل شده در کمی فاصله دورتر از خانه‌اش که تصویر ماهواره‌اش رو الان دارید روی صفحه می‌بینید، در بیمارستان شهید مدنی، و اونجا بوده که پزشکان اعلام کردند که او جانش رو از دست داده. محسن سازگارا، عضو شورای مدیریت گذار، هم از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای سازگارا، آیا این به ما نشون میده که به شکلی این لباس جدید پادشاه بوده، یعنی توانی که در مورد نیروهای امنیتی ایران بسیاری باور داشتن ایران داره کمتر از اونی هستش که تصور میشد؟ بله، به نظر من این شکاف‌های اخیر و عملیاتی که در جنگ اطلاعاتی بین جمهوری اسلامی و اسرائیل صورت گرفته، خب برنده اسرائیل بوده و میشه گفت که ضربات متعددی رو جمهوری اسلامی دریافت کرده. من یک نکته رو فرمایشات دوستان رو که گوش میکردم به نظرم کاملا درسته و البته خب دستگاه اطلاعاتی اسرائیل دستگاه قوی است، در سطح دنیا هم دستگاه قوی است، ولی یک نکته دیگر من میخوام به فرمایشات دوستان اضافه کنم و اون فسادی است که در سیستم اطلاعاتی سپاه و تمام ارکان نظام جمهوری اسلامی پا گرفته. یعنی این مسئله فساد من رو یاد صحبت‌های یکی از دوستان امریکایی میندازه. چند سال پیش میگفت اواخر شوروی مامورین کاگبه می اومدن به سفارت آمریکا در پاکستان، یک نفری که مثلا مسئول CIA بود اطلاعاتشون رو میفروختن. اول خیلی CIA خوشحال میشه، آدم اضافه میفرسته، هی زیاد میشه، بعد اصلا به این نتیجه میرسن که دیگه اصلا جوابگو نیستن. الان این ماجرا در تمام دستگاه‌های اطلاعاتی جمهوری اسلامی هم هست. یعنی به راحتی سازمان‌های اطلاعاتی خارجی میتونن با پرداخت پول بخرن اطلاعات و حتی اون بخش حفاظت اطلاعات که تازه وظیفش در واقع ضد اطلاعات. بنابراین این رو هم شما اضافه کنید که موریانه در واقع این سیستم رو از درون موریانه فساد خورده. میشه تصور کرد، اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنید، که بعضی از این حذف‌های فیزیکی احتمالاً به خاطر همین مطالبی هستش که فرمودید که ترس ایجاد بکنه در بین نیروهای دیگر که حواستون باشه اگر کاری بکنید به سرنوشت مشابه دچار میشید؟ بعید نیست. به هر حال در مورد این خبر فوری که شما همین الان دادید، من داشتم فکر میکردم، اطلاعات اضافه ندارم ولی داشتم فکر میکردم 3 گزینه است. یه گزینه همین که خود حکومت میگه طرف روانی شده، مثلا رفته خودشو از پشتمون انداخته کشته. ولی 2 گزینه دیگه است. یکی اینکه اسرائیلی‌ها زده باشنش با توجه به اینکه او در همین واحد 840 نیروی قدس بوده. دومش این که خود اطلاعات سپاه او رو زده باشه و فهمیده باشن که او عاملی بوده که صیاد خدایی رو جاشو لو داده، امکاناتشو لو داده و مثلا حذف فیزیکیش کرده باشن. هر سه این احتمالات رو میشه داد. ولی به هر حال آنچه که در همه ارکان کشور داره میگذره، یعنی از متروپول در آبادان تا وزارتخونه های مختلف و غیره تا زیر ریش آقای خامنه‌ای در بیت رهبری، این دستگاه اطلاعاتی هم از این قاعده فساد مستثنا نبوده و نیست و الان فساد اونجا رو هم گرفته. شما با اون سیستم کم و بیش آشنا هستید. فکر می‌کنید راهی برای مقامات جمهوری اسلامی داره که این سیستم رو بخوان تمیز بکنن یا
بیش از این از هم گسیسته است که بشه کاری باهاش کرد؟ ببینید، این اساساً اون اتفاقی است که به قول خانم هانا آرنت تو تمام نظام‌های توتالیتر میفته. وقتی که فاسد میشن، وقتی به اصطلاح وفاداری عناصرش کم میشه، همشون به فکر تصفیه کردن و پاک کردن و اینها میفتن و در واقع قاعده هرم قدرت رو کوچیک‌تر میکنن. مثل اساساً این دفتر مرکز که مجتبی خامنه‌ای مسئولش رو درست کرد، روز اول 60 تا 70 تا از حفاظت اطلاعاتی‌ها، در واقع ضد اطلاعاتی‌ها رو برد، شروع کرد برای همین تصفیه در درون بخش‌های اطلاعاتی، سپاه، نیروی انتظامی و غیره. ولی معمولا این کار به حال نظام‌های توتالیتر تأثیری نداره. یعنی روندی که به دلایل خیلی بزرگتری شروع شده به راه خودش ادامه میده، آنچنان که می‌بینیم 2 سال 3 سال بعد از تصفیه‌هایی که آقا مجتبی خامنه‌ای کرده، هر روز به روز حال این دستگاه اطلاعاتی بدتر شده که بهتر نشده. ممنونم از شما محسن سازگارا، عضو شورای مدیریت گذار از واشنگتن دی سی به ما. اگر همین الان به ما پیوستید، خبر فوری رو داریم دنبال می‌کنیم که به صورت اختصاصی به دست ایران اینترنشنال رسیده و بر اساس اون یکی دیگر از فرماندهان ارشد بخش قدس سپاه پاسداران جمهوری اسلامی در خانه خودش در کرج، در حوالی کرج، به شکلی مشکوک جانش رو از دست داده. مقام‌های سپاه به خانواده علی اسماعیل زاده گفتن که او به دلیل مشکلات روانی ناشی از جدا شدن از همسرش به زندگیش پایان داده و نامه هم در این باره از خودش به جا گذاشته. گفته شده که آقای اسماعیل زاده از بام خانه‌اش در کرج به پایین افتاده و بعد از اون به بیمارستان شهید مدنی کرج منتقل شده و اونجا پزشکان بعد از معاینه برای او گواهی فوت صادر کردند. همکارم اردوان روزبه از استودیوی دیگر ما در واشنگتن با ماست. اردوان، بیشتر به ما بگو چه می‌دونیم در مورد این حادثه؟ ما در واقع میدونیم که عوامل سپاه نامه‌ای رو به دست خانواده این فرد یعنی علی اسماعیل زاده دادن. سرهنگ علی اسماعیل زاده از واحد 840 سپاه قدس نامه‌ای رو به دست خانواده‌اش دادن و اونا اعلام کردن این فرد به دلیل تعلمات روحی و روانی به خاطر جدایی از همسرش دست به خودکشی زده و از بالکن خونش خودش رو پرت کرده پایین. اما ما اینو میدونیم فرداد که درست 1 خرداد ماه، درست همکار این آدم در واحد 840 یعنی حسن صیاد خدایی توسط 2 موتور سوار در مجاور خونش کشته شد با شلیک 5 گلوله و الان با اطلاعاتی که ما داریم در ایران اینترنشنال خبر داریم که میتونه این یک عملیات درون سازمانی از طرف خود سپاه باشه. واقعیت اینه که به اتفاقاتی که در طول این روزهای گذشته در ماه‌های گذشته افتاده عملاً یک سردرگمی و یک نگرانی رو به وجود آورده و به نظر میرسه مجموعه سپاه قدس و مجموعه سپاه اطلاعاتی سپاه پاسداران به این باور رسیده که اطلاعاتی که در ارتباط با حسن صیاد خدایی داده شده توسط این فرد انجام شده، یعنی علی اسماعیل زاده بوده که این اطلاعات لو داده به بیرون و در اختیار عوامل سرویس‌های بیگانه گذاشته. خب ما میدونیم که حسن صیاد خدایی طراح عملیات‌های برون مرزی و گماردن افراد برای کارهای تروریستی و غیره و قبل از این اطلاعاتی رو درس کرده بود بیرون و اسرائیل داده بود این اطلاعات و امروز به نظر میرسه درست با این اطلاعاتی که ما داریم یک تصفیه درون سازمانی از طریق سپاه انجام شده و این فرد با این تصویر و این تعبیر سپاه اعلام کرده که خب فرد به خاطر فشارهای روحی و روانی خودشو کشته، به خاطر مشکلاتی با خانواده‌اش داشته. اما با این اطلاعات ما میتونیم تکیه بکنیم بر اینکه این حذف فیزیکی یک عامل نفوذی برای سپاه بوده و سپاه به این طریق سعی کرده که عواملی که در سیستمش نفوذ کرده رو به نوعی حذف بکنه و میدونیم که ما هیچ نوع اطلاعات تازه‌ای هم از خبرگزاری داخلی، یعنی درست 8 روز بعد از کشته شدن حسن صیاد خدایی و کشته شدن امروز در واقع این فرد بعد از 8 روز نداریم و هیچ خبرگزاری در مورد این قضیه هیچ اطلاعاتی هم نداده بیرون. همونطور که خودت به درستی اشاره کردی تعداد اتفاقات این چنینی در تهران و شهرهای دیگر ایران همینطور داره بیشتر و بیشتر میشه.
اردوان صدای منو اگه میشنوی؟ داشتم میپرسیدم که اتفاقات این چنینی به نظر میاد که تعدادشون داره بیشتر میشه در ایران. دقیقاً همینه فرداد. ببین یه مشکلی وجود داره. آقای بنت چند وقت پیش اعلام کرده بود که دوره حضور در منطقه امن برای جمهوری اسلامی به سر آمده و با تأکیدی که آقای بنت نخست وزیر اسرائیل کرده به نظر میسه داره این حرفو عملی میکنه. یعنی ما داریم میبینیم پشت هم اتفاقات مختلف داره میفته و فاصله اتفاقات داره کم میشه. از ترور فخریزاده بگیرید که بعد این اتفاقات مثلا من میخوام بگم در طول چند هفته گذشته این اتفاق تقریبا به فاصله چند روز بوده. اول خب حسن سید خدایی ترور میشه، بعد پارچین دوباره یکی از عوامل کشته میشه، اسنادی که داره منتشر میشه یکی از عوامل تحقیقاتی پارچین در بحث هسته‌ای ایران توسط کوادها و این هلیکوپترهای کوچک هدف قرار میگیره کشته میشه و همچنین اسنادی که منتشر شد 2 روز پیش و به راحتی روی گوگل گذاشته شد، موضوع طنزی که در شبکه‌های اجتماعی مطرح شده بود اینو به طنز تر میکرد و خیلی هم تلخه. میگفتن که خب بعضی از فرماندهان سپاه اعلام کردن که شما که با نیسان مدارک رو خارج کردید لطفاً دفترچه بیمه ما و سند ازدواجمون رو برام برگردیم. و پشت این طنز این واقع وجود داره که هیچ کس الان در داخل مجموعه جمهوری اسلامی هم واقعا نمیدونه که عوامل اسرائیلی و نیروهای اطلاعات اسرائیل تا کجا به اسناد، به افراد و توانایی اونها دسترسی دارن. این باور داره به وجود میاد که اسرائیل فقط در زمانهایی که لازمه داره از عواملش استفاده میکنه تا بتونه تسلطش رو بر مجموعه‌های کاملا خاص سپاه پاسداران و جمهوری اسلامی نشون بده. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم از استودیوی دیگر ما اینجا در واشنگتن دی سی. بیننده 24 هستید با من فرداد فرساد اینجا در ایران اینترنشنال. همطور که در اول برنامه بهتون گفتم خبری فوری و اختصاصی به دست ایران اینترنشنال رسیده مبنی بر اینکه بر اساس این اطلاعات که از داخل ایران هم به دست ما رسیده یکی دیگر از فرماندهان نیروی قدس سپاه پاسداران به اسم علی اسماعیل زاده به شکلی مشکوک امروز در خانه‌اش در تهران جانش رو از دست داده. مقامات سپاه به خانواده او گفتن که دلیل خودکشی او آنطور که مقامات سپاه به اون خانواده گفتن مشکلات روانی ناشی از جدا شدن از همسرش بوده. منابع ایران اینترنشنال میگن که سرهنگ علی اسماعیل زاده بعد از سقوط از بام منزل مسکونیش به بیمارستان شهید مدنی کرج منتقل شده و اونجا جایی بوده که پزشکان بعد از معاینه برای او گواهی فوت صادر کردند. بر اساس همین خبر اختصاصی مقامات سپاه پاسداران در گفتگو با خانواده آقای اسماعیل زاده علت فوت او رو خودکشی اعلام کردند. مرگ مشکوک او میدونید که چند روز بعد از مرگ کشته شدن همکار دیگر او یعنی سرهنگ صیاد خدایی از فرماندهان ارشد سپاه قدس صورت میگیره. همکارم مراد ویسی بار دیگه اینجا در استودیو به ما پیوسته. مراد، چقدر نشان از آشفتگی داره در سیستم امنیتی ایران؟ به نظر میاد هم در داخل هم در خارج فرسایش‌های جدی داره دیده میشه. در داخل به رغم تمام کارهای اطلاعاتی و دستگاه سرکوب بزرگ به نظر میاد در 5 سال گذشته اعتراضات بیشتر شده. اعتراضات مدنی و مسالمت آمیز مردم داره دستگاه سرکوب رو عقب میرونه، غلبه میکنه به لحاظ روانی. در بخش خارجی هم ضربات متعددی که داره وارد میشه نشون میده خیلی از این هیمنه پوشالی بود، چون رسانه آزاد وجود نداشت خودشون پروپاگاندا و تبلیغ میکردن. من مثالهای واضح زدم. شبکه یک پارچه پدافند سوراخ‌های جدی توش دیده میشه. سازمان پدافند غیرعامل داره شبکه‌ها از دستش خارج میشه. سرویس‌های اطلاعاتی جمهوری اسلامی دارن شکست‌های متعدد میخورن. به لحاظ سیاسی در منطقه جمهوری اسلامی میخواست اسرائیل عقب برونه. اسرائیل تا خلیج فارس اومده، با کشورهای خلیج فارس داره رابطه برقرار میکنه. به نظر میاد در مجموع شکست اطلاعاتی داره رخ میده. اگر جمهوری اسلامی در میدان شکست میخوره، چه در منطقه چه در داخل کشور، قبل از هر چیزی یه شکست اطلاعاتیه. چون شکست اطلاعاتی خورده داره شکست میدانی میخوره و 17 تا سرویس اطلاعاتی داره. تنها راهی هم که به ذهنشون میرسه این سرویس اطلاعاتی بیشتر کنن. اخیراً اومدن در کنار سازمان اطلاعات سپاه و وزارت اطلاعات سازمان اطلاعات انتظامی هم درست کردن، سومین سازمان اطلاعاتی بزرگ کشور که شده 17مین سرویس اطلاعاتی، ولی بعید جواب بده. با افزایش سرویس اطلاعاتی جواب نمیده. با افزایش سرکوب مردم اعتراضات بیشتر شده. با افزایش سرویس اطلاعاتی هم شما نمیتونید به نبرد رقبای اطلاعاتی برید که از شما کیفی‌تر و دقیق‌تر کار میکنن و به نظر میاد جمهوری اسلامی شلخته‌تر و هیئتی‌تر کار میکنه.
مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار آزاد، دوباره از بن آلمان به ما پیوسته. آقای مهدوی آزاد، این یک آشفتگی هم طبیعتاً برای کسانی که در سرویس‌های امنیتی کار میکنن ایجاد میکنه، برای اینکه اینطوری نیستش که سالی یه بار، 2 سال یه بار باشه. الان تعدادش به هفته و ماه داره میرسه. بله، ببینید یه فایل اخیراً منتشر شد از یک گفتگو بسیار محرمانه به فرمانده کل سپاه، فرمانده وقت سپاه عزیز جعفری و یک چهره بسیار کلیدی در اطلاعات و حفاظت اطلاعات سپاه، آقای ذوالقدرنیا که اسم اطلاعاتیش صادق هست. توی اون فایل صوتی که راجع به فسادهای سازمان یافته سپاه و سپاه قدس بود و بنیاد تعاون سپاه، آقای صادق ذوالقدرنیا اونجا توضیح میده، میگه که آقا حسین طائب، یعنی فرمانده سازمان اطلاعات سپاه، میگه او به من دستور داده که روی من کار اطلاعاتی بکنن. ببینید این نمایش از وضعیت امروز دستگاه اطلاعاتی ایران، یعنی چهره کلیدی، چون راجع به فساد داشته کار میکرده، بخشی از دستگاه اطلاعاتی ایران در حد حسین طائب میرن روش کار اطلاعاتی بکنن واسه اینکه زمین بزنن و تهمت بهش بزنن. این روایت صادق است. ببینید 3-4 تا اتفاق در دستگاه اطلاعاتی ایران افتاده. ماجرای سعید امامی نشون داد که رأس هرم قدرت هرگاه احساس خطر بکنه حتی نور چشمی‌های اطلاعاتیش قربانی میکنه. سعید امامی یک چهره بسیار کلیدی، نزدیک به رهبری، نزدیک به بیت رهبری، نزدیک به آقای خامنه‌ای بود، به سادگی حذفش کردن، کشتنش و بقیه رو. ماجرای در واقع پاکسازی موج اول در سازمان انرژی اتمی ایران و وزارت اطلاعات، اون زمانی آقای سعیدی اونجا بود، نشون داد که دستگاه اطلاعاتی ایران اگر زورشون برسه هر کسی رو که بهش شک داشته باشن در واقع یا زندانیش میکنن یا لازم باشه میکشنش. ماجرای شهرام امیری، یادم رفته، امیری رو فکر کنم، شهرام امیری، بله، اون نشون داد که با زور رو کشوندن تهران، بعد گل انداختن گردنش و بعدم اعدامش کردن. نشون میده که دستگاه اطلاعاتی ایران مطلقاً نسبت به جاسوسی گذشت ندارن. یعنی برای حفظ ظاهر هم شده در مورد شهرام امیری که گل انداختن گردنش، گفتن قهرمان ملی است، نباید او رو اعدام می‌کردن، اما اعدام کردن. از این میخوام چی نتیجه بگیرم؟ اگر دستگاه اطلاعاتی ایران نمیتونن و الان کسی رو اعدام نکردن و برخورد باش نمیکنن، یعنی سردرگم و کسی رو نمیتونن پیدا کنن. همین یعنی تسلط موساد بر ایران، همین یعنی همون روایت وزیر اسبق اطلاعات ایران که دستگاه اطلاعاتی انقدر به جان هم افتادن از رقیب خارجیشون غافل شدن، و همین یعنی ساختار امروز اطلاعاتی در جمهوری اسلامی. همه دستگاه اطلاعاتی ایران بسیج شدن که از شخص اول حکومت دفاع کنن، همه بسیج شدن یه تار مو بیرون نیاد، یکی تو اینستاگرام نرقصه، نمیدونم یه دونه یه کسی یه سگ نبره بیرون، و از اون طرف چیزی به نام منافع ملی قربانی شده و خب بقیه حرفایی هم که میزنن شعار هست و تبلیغات هست و بلاف هست و پروپاگاندا. مهدی مهدوی آزاد از بن آلمان و اینجا در استودیو مراد ویسی. ممنونم از هر دوی شما آقایون. خبر فوری رو که اول برنامه بهتون گفتم بار دیگه تکرار میکنم، منابع ایران اینترنشنال خبری فوری و اختصاصی در اختیار ما قرار دادن مبنی بر اینکه یکی از فرماندهان ارشد سپاه قدس، بخش قدس سپاه پاسداران در خانه‌اش در بخش جهان نمای کرج از بام افتاده و مرده. اونها گفتن که مقامات سپاه پاسداران به خانواده‌اش گفتن که خودکشی کرده. بعد از این حادثه رو به بیمارستان شهید مدنی منتقل کردن که تصاویر ماهواره‌اش رو می‌بینید و در اونجا پزشکان اعلام کردن که او جانش رو از دست داده. او از فرماندهان واحد 840 نیروهای قدس سپاه پاسداران بوده. وبسایت و شبکه‌های اجتماعی ایران اینترنشنال مفصل به این خبر دارن می‌پردازند. آدرس ما رو حتما می‌دونید، iranintel.com. در مورد مرگ مشکوک یکی از فرماندهان نیروی قدس سپاه پاسداران در روز دوشنبه در شهر کرج. در بحبوحه تنش‌ها با ایران، اسرائیل رزمایش دریایی در دریای سیاه برگزار کرده. ارتش اسرائیل گفته با این رزمایش در حال ارسال پیامی روشن به فعالیت‌های ایران در دریای سیاه. در این رزمایش که عرابه‌های آتشین نام داره، سناریوهای مختلف جنگ در دریا تمرین شده. ارتش اسرائیل گفته تمامی شاخه‌های مختلف ارتش از جمله نیروی زمینی، هوایی و دریایی در این رزمایش حضور و مشارکت دارند. صفحه فارسی ارتش اسرائیل در رشته توییت‌های گفته ناوهای جنگی و زیردریایی ارتش در یک مانور آموزشی پیچیده و طولانی در دریای سرخ شرکت کردند. در این توییت‌ها گفته شده نیروهای ارتش مأموریت‌های مشترکی با هدف دستیابی به برتری دریایی و حفظ آزادی عمل در منطقه را تمرین کردند. تامین امنیت مسیرهای تجاری از دیگر اهداف ارتش اسرائیل در رزمایش‌های عرابه‌های آتشین اعلام شده. همکارم کیان امانی اینجا در استودیو به ما پیوسته و همینطور بابک کامرانی کارشناس امور سیاسی و نظامی
هر دو در واشنگتن با ما هستند. با کیان شروع می‌کنم؟ بیشتر به ما بگو در مورد این رزمایش. فرداد، این تنها رزمایشی نبود که در واقع امروز ارتش اسرائیل دربارش خبررسانی کرد. در توییتر در 2 نوبت در رشته توییت‌های ارتش اسرائیل اعلام کرد که یک رزمایش دریایی در جنوب این کشور در دریای سرخ و رزمایش دیگری در شمال این کشور در مدیترانه انجام شده. بر اساس اون چی که ارتش اسرائیل گفته، به نظر میاد در رزمایش عرابه‌های آتشین بخش‌های مختلف ارتش اسرائیل بدون مشارکت دیگر کشورها به تقویت توان و بنیه دفاعیشون و همینطور افزایش نیروی تهاجمیشون اهدافی بوده که روش متمرکز شدن و کار کردن. اما در رزمایش دیگر که فراتر از افق نام داشته در مدیترانه، به نظر میاد که نیروی دریایی اسرائیل و نیروی دریایی قبرس یک رزمایش مشترک نظامی رو برگزار کردن. گفته میشه که اهداف هر دو رزمایش ایجاد هماهنگی بیشتر بین بخش‌های مختلف ارتش اسرائیل برای انجام عملیات‌های دریایی دور برده. آقای کامرانی، فکر می‌کنید چقدر متوجه جنگ‌های نیابتی بین ایران و اسرائیل هست و چقدر متوجه یک درگیری نظامی مستقیم احتمالی؟ درود بر شما. هر دو این رزمایش یک رزمایش خیلی جامع هستش، همونطور که همکارتون فرمودن. نیروی هوایی، نیروی دریایی و نیروی زمینی درش فعال هستن. گروهی که اسرائیل با اونا مشکل داره و خطر امنیتی دارن علیه اسرائیل، 2 تاشون که خیلی بزرگ هستن، حماس و حزب الله هستن و این رزمایش تلاش کرده که آمادگی ارتش اسرائیل در هماهنگی و آمادگی عملیاتی برای مقابله با حرکات این گروه ها رو افزایش بده. در شمال اسرائیل، مرز لبنان و همینطور از مرزهایی که نیروهای تروریستی فلسطین میتونن به اسرائیل ضربه بزنن، ولی در همین حال توانایی کانونشنال و عادی ارتش اسرائیل هم تو این عملیات ها، تو این رزمایش تلاش کردن بالا ببرن، چون که نیروی هوایی همونطور که همکارتون فرمودن تو این رزمایش بوده و بر اساس گزارش‌ها تمرینایی که می‌کردن برای این بوده که بتونن اهدافی تو ایران، توی داخل مرز ایران، اهداف سایت‌های هسته ایران هدف قرار بدن. بابک کامرانی از واشنگتن دی سی و اینجا همکارم کیان امانی، ممنونم از هر دوی شما. در آبادان از ورود گروه‌های مردمی و روزنامه‌نگاران به محوطه ساختمان فروریخته متروپول به بهانه غیر ایمن بودن منطقه جلوگیری میشه. این محدودیت از وقتی برقرار شده که قرارگاه خاتم الانبیاء سپاه مسئول عملیات آواربرداری و تخریب ساختمان متروپول شده. یک خبرنگار آزاد در آبادان به ایران اینترنشنال گفته که ماموران لباس شخصی مانع ورود خبرنگار و عکاس به محوطه میشن و بهانه اونها هم ناامنی سازه عنوان میشه، در حالی که 10 مأمور لباس شخصی بدون انجام هیچ کاری همچنان در محوطه حضور دارند. در حالی که استاندار خوزستان و فرماندار آبادان روز چهارشنبه از مشخص شدن تکلیف همه مفقودان حرف زدن، سایت خبری امتداد به نقل از یک شاهد عینی نوشته که ظهر روز حادثه و نیم ساعت پیش از ریزش ساختمان 150 قرص غذا برای کارگرانی که در بخش زیرین ساختمان مشغول بودند تحویل داده شده. این ادعا وقتی باورپذیرتر میشه که در همون روز اول حادثه یکی از مقامات آتش‌نشانی از گیر افتادن 50 تا 150 نفر در زیرآوار خبر داده بود. گفته میشه 90 تن از کارگران غیرماهر شاغل و بدون بیمه که در این ساختمان کار میکردن اهل جزیره مینو و 60 نفر دیگه هم از مهاجران سایر استانها بودند. اهالی آبادان میگن تنها برخی از خانواده کارگران که محل سکونتشون به آبادان نزدیک بوده برای جستجوی بستگانشون در محل حضور داشتن که از 2 روز پیش که سپاه کار آواربرداری رو بر عهده گرفته اونها هم اجازه ورود به محوطه رو ندارن. همکارم ماهرخ غلام حسین پور اینجا در استودیوست و ماجرا رو بیشتر دنبال کرده. الان وضعیت اونجا چطوریه ماهرخ؟ فرداد، من امروز بعد از تلاش خیلی زیاد تونستم با یکی از دستاندرکارهای این ساختمان صحبت بکنم، کسی که مسئولیت داشته در جریان ساخت و ساز، و این فرد تهدید شده برای اینکه هم تهدید شده و هم تطمیع شده برای اینکه صحبت نکنه
علیرغم اینها به شدت نگران سرنوشت کارگرها هست. اطلاعاتی به من داد که واقعا تکان دهنده است. من باور دارم این اطلاعات رو، چون همراه با اندوه بسیار زیاد با من حرف میزد. در تمام دقایق این مرد گریه میکرد و با من صحبت میکرد. به من گفت که ما 2 شیفت کاری داشتیم. دقت کنین این اطلاعات جای دیگه ای تا به حال گفته نشده، یعنی برآورد کنی این مجموعه این اطلاعات رو متوجه میشی که درست هست این اعداد و ارقامی که نسبت به مفقود شدگان ما میشنویم. 2 شیفت کاری. شیفت کاری اول 6:30 صبح شروع میشده تا بعد از ظهر ساعت 2:30 تا 3. ساعت 2:30 بین 2:30 تا 3 شیفت بعدی عوض می شده، شیفت دوم بر سر کار می اومدن. هر شیفت بین 110 نفر تا 150 نفر کارگر اونجا کار میکردن، بسته به کاری که اون روز انجام میدادن. یعنی دست کم 110 نفر، حد اکثر 150 نفر. شما تصور کنید همون روز به دلیل نقاشی برخی از بخش‌های ساختمان 2 تا وانتبار، یکی در داخل محوطه ساختمان و دیگری در ضلع غربی ساختمان نزدیک خیابان متوقف بودند. در یکی از اونها 25 کارگر و در دیگری 7 کارگر حضور داشته. یعنی اگر ما محاسبه کنیم که فقط 110 تا کارگر در دست کم حداقل در این شیفت کاری کار میکردن، به علاوه اعضای اون 2 تا وانتبار و اونهایی که توی آب میوه فروشی، کافه و داروخونه بودن، بی تردید آمار و ارقام افرادی که اونجا کشته شدن باید بین 150 تا 200 نفر بوده. ممنونم از تو. ماهرخ غلامحسین‌پور اینجا در استودیو با ما. بیننده 24 هستید با من فرداد فراسد. همونطور که دیدید بخش قابل توجهی از برنامه امروز رو به خبر فوری و اختصاصی که به دست ایران اینترنشنال رسیده اختصاص دادیم در مورد کشته شدن علی اسماعیل زاده، یکی دیگر از فرماندهان ارشد سپاه پاسداران بخش قدس که در کرج در خانه‌اش از بام به پایین افتاده و کشته شده. جزئیات بیشتر میتونید در ایران اینتل سایت ما ببینید و بخش‌های خبری دیگر هم بدون شک این خبر رو با جزئیات بیشتری پوشش میدن. فعلا از ما اینجا در واشنگتن دی سی بدرود.